آقا میخوایم تصمیتایم عوض کنیم. حالا این پیچو بسته بودن برای قلتک تصمیتایم، نمیشه قضاوتم کرد. شاید اون همکارم جایی بوده دسترسی نداشته، وگرنه پیچ فابریکش هم بخوایم هست. پیچ فابریکش اینه. حالا بیا بقیه ماجرا. بعضی همکارا از پایین جا میذارن، بعضی از بالا. خودم به شخصا از پایین راحت دارم. این هم پیچ فابریکش نوعش هست. اگه نمیدونید نوعش هم هست. بدون نوع تهیه کنید، فابریکش رو ببرید. تصمیتایم هم سعی کنید از مارک حداقل خوبی استفاده کنید. این مارک کارخونهش مال بابام نیستم، فردا نگین داره تبلیغ میکنه. مارک بدی نیست، حداقل مطمئنی 50,000 کیلومتر کار بهتون میده، جوری که فلشاش به سمت چرخش موتور باشه. از این پایین رو رد نمیدونم معلوم باشه تو فیلم یا نه. این تمام تلاش هم میکنم که معلوم باشه. حالا بیا از پایین دست رو اینجوری بیبریم، میکشیم دور پولی سر میدون، چرخنده سر میدون، پشت واترپمپ، پشت قلتک. خب حالا یه نکته ای که هست، همیشه سعی کنید سفتی تصمیتایم این ور باشه. شولیش راننده این ماشین گفت آقا من ماشینم گاز نمیخورد. گاز میخورد ولی راه نمیرفت. تصمیتایمش 3 دندانه جابجا شد. به همین راحتی میبینید تصمیتایم جا میره. بعد از این که تایمش رو گرفتیم با یه آچار 13. حالا بعضی همکار از پایین میبرن، من بالا میبرم. من بالا راحت دارم. نمیدونم تو فیلم مشخص باشه یا نه، تلاشمو کردم که مشخص باشه. قلتکه رو سفت میکنید. البته ایشالا یه زمانی که موتور جلو دستم بود اونجوری بهتر براتون توضیح میدم، چون اینجا اصلا هر کاری کردم تو ویدیو مشخص نبود. به همین راحت پیچ گوشتی رو برمی‌داریم. وقتی پیچ اینجوری، پیچ 10 طبقه پریده، وقتی پیچ اینجوری به راحتی بازی کرد یعنی تایمتون میزونه. حالا بیا پایین تا یه چیز دیگه نشون. این یه خط نشانه هفتمیش باید وسط این شیار باشه. ندیدین 7 دندون است. حالا شما خودتون تو ویدیو بشمارید. اینم شکسته بود، به خاطر این شدنی رو باز کردم ها. ببینید که به خاطر این شدنی. حالا بیا اینو برای من تعمیرش کن، تعویضش نکن. شکسته دیگه، همون باید عوض شه دیگه. این قلتک هم وقتی خرابه دیگه، باید عوض شه.